به نام خدا سلام خدمت همه شما بینندگان عزیز و ارجمند. امیدوارم که حال شما خوب باشه. خوش آمدید به یکی دیگر از گزارش‌های ما از شهر هرات. در ساحه‌ای که ما قرار داریم در واقع اینجی ساحه باغ ملت و کمیسیون مستقل حقوق بشر و لسه استقلال که از چند روز به این طرف، در واقع چند هفته به این طرف، تعدادی از هموطنان ما به اینجا زندگی میکنن که اکثریتشان حتی سرپناه ندارن، حتی خیمه عادی هم ندارن و این روزایی که روزای سردی هم هست در هرات، بارندگی هم صورت میگیره. ما واقعا تعجب میکنیم که چی رقم به این شرایط و به این شکل بی خانمانی زندگی خود سپری میکنن. بیایم بریم هم صحبت بشیم، از مشکلات اینا بپرسیم و بپرسیم که علتی و چیه که مهاجر شدن و از وضعیت زندگی اینا بیشتر پرسان میکنیم. سلام، خوبین؟ صحت شما خوبه؟ بخیری؟ خوب هستین؟ بخیری؟ سلامت، زنده باشیم. اسم شما؟ نوکر عبدالخالق. عبدالخالق. از کدام ولایتین؟ از ولایت بادغیس ولسوالی جوان. درسته. چند وقت میشه به ایرات اومدین؟ یعنی یه مدت 10 روزی میشه بیامدیم، یعنی بی سرپناه، همه خودم کودکامو خدا روسی که یعنی نه جایی برای ششتن داریم، نه نانی برای خوردن. حتی همینا رو کسی پیدا بشیدی این دلا ما دیگه بسی حال نه جنگ از نه چی میفروختم شو با قرون ازو که بمارن همین 4000 میدادم میرفت این دلا. اما حداقل دیگه چیزی ایدیست ما نمیاد واقعا این دلا. یعنی شما حاضر می اطفال خوب بفروشید؟ این دلا یعنی 6 نفوس دارم، نه که قیمت بالا و همین 14,000 میدم، نه گناش سری طالب بفته نه سری دولت گذشته بفته. اما نه مرا کسی که جمع بتونه ما همین 14,000 یک دختر و 5 تا بچه میدم. هر کی که میگه دنیا میگه ای جلوی مرگش کرده باشه که مردم هرچی بد میگه، اما این مرگش کرده میدم هر کسی نیاز داشته باشه ببره نونشو بتونه بده. ای ما که دیگه نه کار و نه دیگه واقعا این دلا میدم. از این کسا طول کسی اولادا خوب بفروخت؟ از این کسایی که اینجا با خدا از این مردم میگن بفروخت، ما به چیش ندیدم، اما خود ما آدم که با خدا و با قرآن که میدم همی هر ساعت هر کی برابرش یک سمایه بچه دارم دیگه. مو دختره که 7 ساله دیگه، بچه کاکای دیگه هم 2 تا دیگهش به خواشه رفته، اینو مسته. 5 تا بچه دارم، یک دختر. این دلا که میدم بچه که ای دیگه ای مرگی از اینا کده. همون کسی که نیاز داشته باشه 4000 3000 بیده که هم خود ما بالاخره بفهمیم که همینا به یک جای میره زندگی مینه نمیماره، شکمش پر میشه. یعنی به 4000 افغانی دلا با هم 4000 میدم بچه که بلا نمیبرم، اما با 4000 میدم. مردکه هم واقعا این دلا بفهم که سیرش میکنه میبرش همیر یا بشرانه یا فرزندی هر چی که داشته باشه. این 1,50,000 نمیدم، نه 4000 میدم میره. علت که از بادغیس اومدیم فقر و علتش فقط فقر است، فعلا که جنگ نیست، فقط فقر است. نبود نونی برای خوردن. ما نصفی رو با کماز اومدیم این دلا، نصفی دیگه ش پیاده اومدیم. خدا شاهد. خب این شوایی که بارش میباره شما که خیمه هم نداریم، چی رقمی جتیر میشه؟ بالاخره تا ساعتی که وعده خداوند نره نماریم دمکشال همگی ما مریضیم این دلا، همگی ما مریضیم، کاخه میزنیم. چیکار کنیم؟ شو پتو به دور ما می‌بینیم، یعنی آتشکار میکنیم، به دوری مزی میشینیم. اما کودکار کار می‌بینیم که همین 4 تا کمپل 3 تا کمپل باشه و دوری هم کودکا میپیچیم بیشتر که اونو از بین نره، تلف نشه. تا فعلا که کسی به ما توجهی نکرده، مقامات بالا یا امارت اسلامی یا نمادهای خیریه دیگه، ما هیچ که چیزی این دلا ندیدیم. خواسته شما چیه کسایی که صدا شما؟ خواسته ما همین که یعنی به همین ملت تنها ما نیستیم، یعنی شاید میلیون مهاجر باشه، آمگی همین وضعیت ما رو داره که بنون بیگه خب بند است، به سرپناه بند است. همین وضعیت داریم دیگه، خواسته زیادتری نداریم که کدام کوتالی کاخ از اونا بخوریم. فقط همین نون بخور نمیدی، یک سرپناهی مثل یک چادر یک چیزی، یک سرپناهی بهشون عمق داره دیگه. بیشتر از این خواسته ای نداریم که بانو بگیرن که ما کیبورد نیه چیه، عمق داره. بیشتر از این چیزی. تشکر. انشالله که روزی نرسه که خدای نخواسته اولادا خوب بفروشه. روزی باشه اون کسی هم که واقعیتش حق کار مینه از هم خدا روزی باشه. امیدواریم هموطنایی که علاقه دارن به این دوستا کمک بکنن که وحشتناک وضعیت زندگی اینا. شما خوبین؟ سلامت باشین. شما خوبین جناب؟ باشین سلامت باشین. اسم شما؟ اسم ما عبدالبصیر. عبدالبصیر. شما از کدام ولایت؟ ما از ولایت بادغیس.
بادغیس شما مهاجر شدین به خاطر فقرتون؟ بله یا صاحب، بله ما چند سر خانواده اولادا شما خانم؟ 4 سره. بله یا صاحب. این روزا رشته تیر میکنیم به اینجی؟ به خدا انجینر صاحب دیگه، ما همین عبدالخالق با هم بودیم، همین چند روز بارون و همین تو کشفگیر دیگه به زحمت به تکلیف این همین میریم مشغولی جمع می‌نیم میاریم و همینجا خودی هم خور ترکا و آتش می‌نیم پیش شو تا صبح 6 ایم دیگه همینجا کارم میریم کارگری؟ نی کارگری نیه، کارگری بودی که دیگه مشکلی ندیش، کارگری چی نیه بخیم اگر هر چی بگردی دم شهر کارگری نیه، نون نیه ولی ما مخاطری هم نون اگر کارگری بودی که نون هم پیدا میشید انجینر. توقع شما چی از مردم، از کسایی که دست اینا میرسه برای کمک رسانی؟ توقع ما هم از یک کمک بکنن به ما، یک سرپناه، یک خیمه، مثلا یک سربی بشه همینجا، همین صغیر به غیره ما همین طفلک ها یخ نزنه، همین سیانه نکنن. ما همین تجارا و از ریاست اسلامی همین میخوایم که توجه به ما بکن. تشکر. زنده باش. خب بیایم که من کم شهر بودم وضعیت زندگی اینجا میبینیم که تفلک لغمه نان خشک به دست اینه و نون و چای میخوره اینجی و به این شکل زندگی میکنن. نه خیمه دارن، نه فرش درست دارن، نه غذا دارن، نه آب آشامیدنی دارن، نه یک سرویس بهداشتی منظم دارن و این اطفال در این هوای سرد به این شکل در واقع زندگی میکنن و علتی هم میگن فقره. خب بازم پیشتر بریم. باز اینجا چند تا خیمه دارن و هم از این خیمه های سفریه که معمولا مردم به میله میرن از اینا استفاده میکنن دیگه. به می ترتیب میبینیم که دیگه اطفال هم خود زیاده دیگه ماشاءالله. همین طبقه فقیر جامعه ما اکثریت همین مشکلی که ما به جامعه خود داریم اولاد هم زیاد دارن، مشکلات اقتصادی هم دارن، باز اولاد هم زیاد دارن که خود از این خودیو مشکل ساز میشه و درد سر جور میکنه که واقعا هم فکر میکنم سخته. سلام. مونده نباشه. سلام. خوبه؟ شکر سلام. اسم شما چیه؟ جلال الدین. از کدام ولایت؟ از ولایت بادغیس. بادغیس. چند وقت میشه بیروت آمدید؟ یک 10 روز میشه که دنبه بارون و ترمتری دنبه روی دشت هیچ توجهی دمانی. به بادغیس چیکار میکردین؟ بادغیس کشاورزی بود، کشت نشد، امسال بارندگی نشد، خشکسالی شد. خشکسالی بود. یعنی به دلیل خشکسالی بیشتر شما بود. بله حال که جنگ نیه، عمل کارمی منطقه. درسته. یعنی هیچ کار غذای هیچ چی نیه بادغیس. هیچ چی نیه که بادغیس که اصلا کشاورزیش دیمه. بارندگی که نشه هیچ چی نمیشه. با بارندگی شو کشت زیاد میشه. مردم موضوع مثلا زیری میگن کرابی کشت مینه دیگه پالیز مینه دیگه شیا مینه یا چی اصلا امسال وجود نداره که چیز نشیده. درسته. 10 روز چی رقم سپری شد به اینجا 10 شون درست؟ همین 10 شون انمی اشغالات که میبینین همین رو جمع می‌نیم، همین بچه‌ها پاک میریشینن اینجا پرتو. همین رو اشغالات آتش می‌نیم، یک چکه چای می‌نیم، همین یک کدام مسلمان یک تیکه نون خوش که میاره همونا رو میتین، همین 4 سه که بارشنده یک چکه چای از اینا میتیم دیگه. هیچ دما کمک تال توجه نشده. یعنی نون چای میخوام. همین نون و چای دیگه هیچ تال ما غذای همین بچه‌ها دادنشان نرفت، یک برنج یک رغنی نداریم، هیچ چیزی نداریم. نی سرپناه کشکی هم سرپناهی نداریم تای دشت بچه‌ها دادن به دشت خو. این شوایی که بارش میبره چیکار میکنه؟ همین شوای بارش همین تای دشت بود، همین بچه‌ها همین کمپالا پیش میدادیم. بعضی وقت میرفتیم پیش همین تونکر تل سودا میکرد، گفتیم همین جای بیتی که همین بچه‌ها ما یخ نزنه داخل جای نمیداد، میگفت بیاین همین جای بشینین. انت تا صبح شیشته بودیم، بچه‌ها در بغل ما گریه میکردن، همین بارون هم به کلام میرفت. ولی همین دو شب انت اوشک زود که بحث داریم که بچه‌های میرگه از خنوکی هرچی بینیم آتش نمیشه، یا اشغال سکو اشغال جمع کردیم. یکی از دوستا به اونجا گفتن که ما همیت مشکلات اقتصادی زیادی داریم که حاضریم به چه خوب بفروشیم. اینجا کسی هم بوده که به چه خوب بفروخته باشه؟ ما دیدن اینجا که ندم، یکی شنیدن بشنیدم گفتن که به 5000 بچه خود بفروخته که هم خودم ایسال شدم بچه خود بداده، 5000 بشنیدم. این تو دیدن نه؟ شما خوب این کوکو؟
بله. اسم شما چیه؟ غلام رستگی. شما از کجاییم؟ از بلاد غور. از غوریم. شما چی شنیدین در مورد این مسئله؟ به این جمعی اتفاق افتاده که کسی از گوشنگی به چه خوب بفروخته باشه؟ بله ها افتاده. کی بود؟ کجا بود؟ دامه غور. یک نفر بود که واسطه 10,000 که قرضدار بود. هیچی نداشت که خلاص کنه. قرضدار از این بیامد پشت سرش. پشت سر از این نشد جای 10,000 دختر خورد داد. جای 10,000. همین مشکلات ها هست برادر. چرا اشک شما ریخت؟ واسطه از این که واسطه همین گوشنگی و کولات دادم 10,000 بفروشی. این مشکل نیه؟ بسیار مشکل بزرگه. مشکل بزرگه. که ما گپ میزنیم ده ریاست مهاجرین مگه برای خود سرای پیدا کن. ما اگه سرای داشتیم چی ماستیم؟ ما اگه پول داشتیم سرای کرای میکنیم چی ماستیم؟ باش از وطن خودت بیامده. باز ده پیش بالی میره. بالی ارزمتی میاد ریاست اینجا رد میده که باز میاد از این رد چین میاد آبادیست هم میگه تو بده ریاست. باسته 10,000 ما اولاد مربوط داریم که از مردکی قرض کردیم و بخوردیم که دیگه نشدیم خلاص کنیم. آخر نشد جای 10,000 بیامده ببرده. باز یک نفر دیگه او باز نشده پس همین دختر بگرفته 10,000 او خلاص کرده که کار خوبی نیست. باز دختر او ببرده تقریبا یک برج یا دو برج پیشش بوده پس بیار داده مردکه تحویل داده. این از اقوام شما بود؟ بله هم از منطقه غور بود. شما به دلیل فقر دیگه مهاجر شدید. اونجا کشت و کار و اینا نبود. بله ولی ما خودم فعلا انا خودم یک نفرم باگن 2 تا زن دارم دروغی دشمن خدا یک 2 تا سنا دارم یک بچه دارم پای شکسته که تقریبا 1 سال میشه. کلا هر چی که قرض کردم قرض کردم مصرف کردم. اول دروی سر قلتیم کسی مور نمیشناست که جون هنوزی نجات یافت. فعلا هم مال دوستای دیشم سموار دارن. فعلا هم مال سمواره که همونجا واسطه خونکی نزنن. خدا من اولادا شما رو هم شفا بده. و خواسته شما چی از کسایی که شما رو میبینند، کسایی که اقتصاد قوی دارن، پول دارن، که شما رو کمک بکنن؟ خواسته ما همه کسی که میبینن پول دارن برای خدا کمک کنن که مسلمانان نجات یافت. خواسته ما همه که خودشون میبینن که انسان گوشنگی داره، لقی داره، نه خودشون میبینن. ما از برادر اسلام نمیخوایم که ما ساختمان بتیه در طبقه بتیه. همه میخوایم که مردم نماره باز تا آینده اینا که خدا چی میخواه. تشکر. خدا زنده باشید. اینجا هم یک تفلک میبینیم که تفلک نازنینی خیلی آرام سرخوربک دیشته و خو شده. الهی که ما با قربان عزیزشون تفلک نازنینی. اینا مادر اینا همیتاد. مادر جان خوبه؟ تشکر زنده باشی شما. چه شما نه؟ بله. مریض خونیه؟ مریض هم سفره مینن دوش سه میشه تا صبح نه هم مگه سفره مینن اینو یک هم صبح به می شکل خوبه؟ نه تا صبح دیگه چی نداریم یعنی خیمی چیزی؟ نه هیچ. بی سرپناه. بله هم 2 تا کمپال یک به زیر پایین و یک بالای من تا صبح میلرزن این پرته. چی میدیم برای او که بخوره؟ شیر سینه گدی چی نه. تشکر. خدا من شفایی بده. سلامت باشین و اینجا بیاییم که به شما نشون بدم. خوبی؟ آخه چه بچه نازنینی. اینجا میایم آتش در میدن و می آشغالا رو جمع میکنن یا خار و خاشه برای خود چای دم میکنن و همین چای خودی نون خشک میخورن. خاله جان خوبه؟ شکر برادر. اسم شما چیه؟ اسم شما خومری. چای دم میکنیم که برای چاش بخوریم. بله یا دیگه چیکار کنیم نمیدید. نون هم داریم امروز. نه دیگه یک مسلمان یک پیدا شد که یک لقمه اینو بیاره میاره نیاره دیگه ما هیچ دیگه خاطر یک لقمه اینو همین جنبیتای داشتم شیشته این بیازم جایی نی روز روزگاری دیگه نمیذارم. فقط شما نون چای میخوریم اینجا؟ خدا چای میخوریم.
15 روز 20 روز میشه بیامده مگر یک بار مصرف یک مسلمان میاد اینجا امور بخوریم دیگه نم چای صبح چاش رو دیگه دیگه هیچ کمکی به شما ندید. نه دیگه تا حال کمک هیچ کمکی ندیدیم ما زندگی سخت‌تر میشه در این شرایط؟ هیچ سخت‌تر نمیشه بشه مشکل که از سخت‌تر دیگه مگر خدای سرای نو بیاره دیگه ولی همین روزی زندگی چنگالا ماست. واسه شما چی از کسایی که دست خیر دارن و اقتصاد قوی دارن که کمکی بشه؟ ها دیگه کمکی بشه که شما تیر شه دیگه یک لقمه اینو نشه که تلفن ما سیانه نکنه یخ کمپل کنه بیتی که بالای تلفن ما بندازیم یخ نزنه دیگه کمک دولت به ما بکنه که بیتر بود که نکنه که بالاخره میموریم من به روی دشتی زندگی میشم به دشت کنه همیشه بشه. تشکر. روزگار ما دیگه خیر ببینین دیگه شما هم خیر ببینین. تشکر، سپاس از شما که با ما همراه بودین و این بخشی از درد مشکلات مردم ما بود، مشکلات جامعه ما بود که در واقع به این سختی دارن زندگی میکنن و واقعا شرایط سختی داره و من توقع دارم از دوستایی که دست خیر دارن اینا رو کمک بکنن و ای که بتونن حداقل یک سرپناهی داشته باشن و یه اطفال میبینیم جیگرم واقعا خون میشه که این طفل خورد چی رقم به اینجا شه و خرسوب کنه و روز خورتیر کنه. واقعا سخته، واقعا دردآورده، واقعا دشواره. وقت شما خوش، خدا نگهدار.